اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واللتی تخافون نشوزهن فعظوهن. خانم هایی که حرف شوهر را گوش نمیکنن، میگه ما روشن فکریم، فمینیستیم، درسته؟ خودت ظرف بشوی. میگه که بیرون نرو، میگه من میرم که کار دارم. بیرون چی کار؟ میگه کار دارم. خب نرو بیرون، بیش اینجا. میگه نه کار دارم. خلاص هر چی میگه از گفت نمیشه. خب از اینا که این چنین شد، خانم که حرف گوش نمیکرد، فعظوهن، او را نصیحت کنید. بیا بیشین آدم شو، صحبت کن. بله خودش نمیشنوه، پدر مادرشو بگو اونا نصیحت کنه، کسی دیگر نصیحت کنه. خب اگر هم کار نکرد، واهجروهن فی المضاجع، دیگه با او قهر کنید، در یک بستر با او نخوابید. بگید من میرم، برو تو اتاق بخواب، من این اتاق میخوام، دیگه اینجا نخواب، من با تو حرف نمیزنم. اگر این کار نداد، واضربوهن، او را بزنید، این خانم را بزنید. اما این زدنی نیست که مثلا ما با کمربند بزنی، با عصا بزنی، با چوب بزنی. خب این زدن این چنینه. این زدن این چنین. من خدمت شما عرض کنم که در تحف العقول عن آل الرسول صلی الله علیه و آله و سلم اینجا روایت از نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم که فرموده و تضربوهن ضرب غیر مبرح، زنتان را اگر زدید در همین کار که حرف نمیشنوه، بزنید که او باعث زیاد درد نکنه، زدنی که زیاد باعث اذیتش نشود. و در حدیث دیگر آمده، برادر من خدمت شما عرض بکنم که در کتاب من لا یحذر الفقیه، شیخ صدوق رحمه الله روایت کرده، این جزء سوم چاپ جامعه مدرسین، صفحه 520 در باب النشوز، اونجا روایت کرده که و الضرب بالسواک و غیره ضربا رفیقا، زدن با مسواک. مسواک داری در خانه؟ مسواک دیدی آقا فامیر؟ مسواک یک چوب به این اندازه است دیگر، درست یک چوب به اندازه این قلمه، یک رفیقا، ضربا رفیقا، ضرب با نرمدلی، با یک مسواک اینطوری میزنی. یک ضرب، یک زدنی که بسیار اندک باشه، درد نکنه، با یک مسواک یک چیزی میزنی، اونم با نرمدلی میزنی. اگر کار داد باز آدم شد خوب، اگر آدم نشد دیگر بگو برو طلاق، دیگر راحت دیگر طلاق.